سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب و عالی باشه. به چنل خودتون خوش اومدین. توی این ویدیو اومدیم به منطقه توریستی و فوق‌العاده زیبای دربند، یه منطقه خنک و خوش آب و هوا که تو فصل بهار و تابستون طرفدارای زیادی داره. امروز هم جمعه 5 خرداده و ساعت حدود 6 بعد از ظهره. همین اول مسیر ایستگاه تلسیج قرار داره که میتونید 600 متر رو باهاش طی کنید. بلیتش هم توی این تاریخ برای هر نفر 130,800 تومنه که میشه حدود $2. این هم مجسمه معروف کوهنورده که در سال 1341 ساخته شده و نماد کوهنوردای ایرانیه. توی مسیر چیزی که نظرتون رو جلب میکنه این آلوچه ها و لواشک های ترش و خوشمزه است و در کنارش انواع آش و خوراکی های مختلف که طرفدارای خیلی زیادی داره. آش رشته آش دو محله دربند توی شمال تهران قرار داره و جز محله‌های قدیمی تهران محسوب میشه. به خاطر آب و هوای خوب و طبیعت زیبایی که داره اولین انتخاب توریستاییه که به تهران سفر میکنن. در گذشته هم همیشه مورد توجه افراد ثروتمند و پادشاه‌های قدیم ایران بوده. حتی در دوره قاجار تعدادی از شاهزاده‌ها اینجا زندگی میکردن.
همونطور که تا الان دیدید رستوران‌های کوچیک و بزرگ زیادی توی مسیر هستن که میتونید انواع غذاها خصوصا غذاهای ایرانی رو سفارش بدید و لذت ببرید. بعضی از رستوران‌ها هم سکوهایی رو توی آب قرار دادن که فضای خیلی خوبی برای استراحت و غذا خوردنه. مثلا توی این رستوران قیمت کباب کوبیده مخصوص 150,000 تومنه که میشه حدود $3. قیمت ماهی قزلالا 179,000 تومنه که میشه $4 و گرونترین غذاش دنده کبابه که 400,000 تومنه و قیمتش میشه حدود $8. برای رفتن به دربند میتونید از مترو تجریش استفاده کنید و بعد از اون از طریق تاکسی به راحتی به این منطقه برسید. لینک آدرس اینجا رو هم مثل همیشه توی دیسکریپشن میذارم تا به راحتی مسیریابی کنید.
من بیرونم. یاد تو باشه میگم آفرین بهت میگم. چی باشم؟ یادت باشه میگم آفرین. میذارم گوشی پیشم به حالا
دوستای عزیزم، امیدوارم از تماشای ویدیو لذت برده باشید. از همتون ممنونم که مثل همیشه با لایک ها و کامنت های قشنگتون از من حمایت میکنید و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.